50% زنان جماعت دهات خستیورز را بیکاران تشکیل می‌دهند. بنا به اطلاع رئیس زنهای جماعت، در حدود این دهات بیش از 30,000 نفر زنان در 23 محله زندگی دارند. بیشتری زنان با آموزش کسب و هنر محتاج هستند و به این وسیله می‌خواهند در بهتر نمودن سطح اجتماعی عائله خود سهم گذارند. کاری گوناگون نیاز دارند. وقتی که ما صحبت ها میکردیم در محله ها معلوم گردید که بسیار زنهای ما خواهشی همین گونه ها دارند، کسب ها دارند و ما تصمیم گرفتیم با تشکیلات های جمعیتی همکاری کنیم و همین تشکیلات جمعیتی میر بود که به ما کمک کردند و همین تشکیلات جمعیتی گردآفرید جای را دادند و همین اساساتی زنهای سرور که من همچون راهبر آن هم هستم امروز توانست که همین دختران محلی رو جمع نماید و امروز هفته سوم است که همین زنهای ما زنان و دخترانی بعد از ختم صنف 9 و اون زن عائله هایی که آسیب پذیرند مثلا جنجال های بسیار دارند یا بین سطح پست زندگی و قرار دارند آنها رو جمع نمودیم. صبرینا قهاروی 16 ساله از جماعت خستیورز است. وی در مکتب تحصیلات رقمی 84 همگی تا صنف 8 تحصیل نمود. او خواست کسب یا خود هنری را از خود کند. حالا صبرینا نزدیک 1 ماه می شود که در کورس کوتاه مدتی پزندگی مشغول آموزش است. وی میگوید تا امروز مهارت خود را در مورد پخت و پز بلند کرده ایستاده است. هنگام به نوارگیری کشودن زواله و بستن منتوی خانگی را نشان داد. معلم میباشند که به ما این گونه یک چند خوراک را آموزاندند و باز بغیر از این کورسی پزندگی ما به درس‌های گنرالی به درس‌های گندری و برابر حقوق زن و مرد به اینجا آمده خوانده ایستاده ایم. شخصا من خودم پیراک گوشتی به اینجا آمده باز نپلیون تارتی نپلیون شیرینی را آموخته خودم رفته در خانه آموخته کردم آماده نمودم به اهل عائله. با برابری صبرینا قهار و باز نزدیک 20 نفر زنان و دختران جماعت خستیورز ناحیه باباجان غفورов به این کورس کوتاه مدتی آموزشی جلب شدند. کسب آموزان از عائله‌های آسیب پذیر این جماعت میباشند. کورس آموزشی را تشکیلات جمعیتی میر یعنی مرکز امکانیت بهره رشد در اساس لایحه رشد اقتدار زنان و جوانان توسط تقویت فعالیت اساساتی زنان سرور در دهات تشکیل نموده است. هدف تشکیلات صاحب کسب نمودن زنان و دختران محسوب می شود. من این را پیشتر در روز عید و معرکه ها در زادروزها تیار می کردم، لیکن در اینجا طولی 2 هفته می شود که آمده کورس پزندگی را یاد گرفته ایستادم و باز وقتی که بعدی به اینجا آمدم باز دیگر نازکی های این کسب را آموختم. بسیارتر ما این را با طرز دیگر نمو تیار می کردیم، یعنی اینجا آمده یعنی طرزی بسیار گوییم افرملینش یعنی فرق کرد. باز طرزی ریزه کردن است، طرزی بریان کردن است، را نیز فرق میکنه. با برابری آموختن کسب این گروهی 20 نفره مشغولیت‌های عملی نیز می‌گذرانند. مثلا بعد از خود نمودن نازوکی‌های پخت و پز اویدی موضوع پیشگیری خشونت در عائله صحبت می‌آرایند. این عمل را نیز تشکیلات جمعیتی میر برای بلند برداشتن معرفت حقوقی معنوی و در مجموع برای بلند برداشتن مقام زن در جامعه به راه مانده است. زن‌های فعال دهات تشبس‌ها پیشنهاد کرده بودند و در یکی از تشبس‌های زنان فعال ده خستیورز این تشکیل کردن کورس‌های آموزشی برای زن‌ها و دختران از عائله‌های آسیب پذیر بود که با یاد گرفتن علم پزندگی آنها می‌توانند در آینده هم روزگارداری کرده توانند و آن ملکه‌ای که آن پیدا کردند برای پخت و پز و فروش این محصولات‌ها به آنها کمک کنند. آن عائله‌ای که در آنجا زورآوری می‌شود، عائله‌هایی که یکی از خانواده‌شان در مهاجرت مهنتی هستند، از همین عائله‌ها دختران دعوت کرده شوند که این با آنها همچون یک کمک برای که آنها یک ملکه پیدا کنند و با یگان فعالیت مشغول شوند. لایحه رشد اقتدار زنان و جوانان توسط تقویت فعالیت اساساتی زنان سرور در دهات در عموم در 6 جماعت ولایت سوخ عمل کرده ایستاده است. در جماعت‌های خستیورز و آچ قلعه‌چی ناحیه باباجان غفورov همچنین در دهه‌های لکام، سرخ،
چارکوه و ورودی شهر اسفره فعالیتش را به راه مانده است. مقصد اساسی آنها این جلب دختران و زنان به کارهای جمعیتی و به این وسیله بلند برداشتن مقام زن در جامعه محسوب می شود. گزارش مفنوشکور و نسیم رحیمов برای برنامه اطلاعاتی خبر.